وظیفه VPN سرور یا استفاده VPN سرور از VPN سرور استفاده میکنین. یا ضرورت که به VPN سرور میشه هستن که وقتی شما خواسته باشین که چندین نتورک مختلفه با یکی دیگه وصل کنین و کار چندین نتورک مختلف باید قسم کار کنن که یعنی احساس باید کسی درک نکنن که یک نتورک است یا چندین نتورک است یا چند محل است این نتورک. فرض کنین که یک دفتر خود کارگان دیجه هستن، در مزار داره، در نگرار و در فروانی دو هستن، در پیمانی هستن، مثلا میخوای که تمام برانچه های خود کارگان که هستن این باید لیاوصل، یعنی از کل برانچه های که در چندین محل هستن او را باید لیاوصل کنه که کلشان یک پرایوت نتورک شود، یعنی کلشان کار مثل یک لوکال نتورک شود که هیچ کسی را درک نکنه که ما در مزار هستیم، ما در کابل هستیم، ما در کجا. وقتی یک یوزر خواسته باشد که دیتا یک یوزری که در مزار هستن بگیره، این قسمی که دیتا یک لوکال کامپیوتر اکسس میکنه که در آن نوشته میکنه دبل بک سلش باز آی پی کامپیوتر نوشته میکنه شیر فولدرش اکسس میکنه. اما یوزری که اگر در مزار هم باشه در آن نوشته کنه دبل بک سلش آی پی همون کامپیوتری که دوجا هستن در کامپیوتر خود نوشته کنه بعد تمام شیر فولدر از اکسس کنه. پس میتونی یک یا چندین لوکال نتورک با هم وصل کنیم که در چندین محل باشه، چندین بخش باشه. وقتی کار میکنین ضرورت به یک سرور هستن که اینی سرور به نام VPN یاد میکنه یا Virtual Private Network هستن. درست شد؟ با Virtual Private Network ضرورت هستنی هستن که با هر نتورکی که شما اینی VPN وصل میکنی بعد به اون نتورک یک NIC کارت داشته باشه. درست است؟ باید از میتونی که استفاده کنی و کنکت کنید. در کامپیوترهایی که ما در با اپراتینگ سیستمایی که ما در ورچوال ماشین اینستال کردم 3 اپراتینگ سیستم هستن که یکی از این VPN هستن که خود اینی سرور که اصلا اکتیو VPN میکنن که نتورک های مختلفه با هم وصل میکنن و در اینی بخش که میبینی DC یا دومین کنترلر هستن که یک دومین کنترلر مرکزی هستن و در اینی بخش یک کلاینت هستن که XP اینستال هستن، اینی VPN کلاینت هستن. فرض کنین که اینی کامپیوتری که ما ایره براتون تست میکنیم کار میکنیم این در یک محل جدا است، در یک نتورک جدا است که استفاده میشه. درست شد؟ اول آی پی های هر کامپیوتر باید چک شود. خود VPN سرور دوی NIC کارت را دی بخش شما میبینید. درست شد؟ یک پابلیک نتورک است، یکی هم پرایوت نتورک است. پرایوت نتورک همون هر نتورکی که VPN بودن با او دایرکت وصل هستن و پابلیک نتورک هستن از طریق اینی NIC کارت شما با برانچ دیگه نتورک وصل هستنی که در محل که باشن. آی پی پابلیک که شما ببینین آی پی هایی که در پابلیک NIC استفاده شدن 192.168 یک آی پی از این NIC کارت است که یک نتورک هستن. اما آی پی پرایوت نتورک که شما میبینید از پرایوت نتورک آی پی شان 10.22 هستن. پس تو یک نتورک است، این دیگه نتورک است و کامپیوتر DC یا دومین کنترلر که هستن اینی هم با NIC کارت پرایوت VPN با VPN وصل هستن. آی پی ازی از سیم کلاس هستن. آی پی ازی چند هستن؟ 10.22 و آی پی VPN 10.22 بود از 10.21 هستن. و آی پی XP که میبینین 192.168.1.2 هستن. پس با تمام کلاینت هایی که در هر برانچ باشن گیتوی از او آی پی پابلیک VPN سرور هستن و بر تمام لوکال کامپیوتر هایی که هستن آی پی پرایوت VPN گیتوی هستن بر کامپیوتر هایی که لوکال هستن. پس از دومین کنترلر آی پی شان 10.22 آی پی گیتوی ازی میاد 10.22 گیتوی ازی است. پس تمام کامپیوترهایی که در لوکال نتورک هستن گیتوی از اون آی پی پرایوت VPN هستن و کامپیوترهایی که در بیرون هستن از بخشای بیرون به این وصل میکنیم آی پی پابلیک VPN گیتوی و کامپیوترهای بیرون هستن که به این باید وصل شد استفاده کن. پس آی پی ها درست است. انال در کامپیوتری VPN یا در کامپیوتری که شما VPN فعال میکنی VPN سرویس باید دو فعال شود و تا راوتینگ صورت بگیره. وقتی که VPN فعال میکنین در ادمنستریتیو تولز میایی
به نام راوتینگ این ریموت اکسس در ادمنستریتیو تولز مینو میبینید. درست شد؟ مایل پس کلوز میکنم. start administrative tools routing in remote access. درست شد؟ سروری که در این کامپیوتر که راوتینگ این ریموت اکسس فعال میکنیم به نام SRV1 هستن، نام کامپیوتر که تا حال هیچ نوع راوتینگ فعال نیستن. خودم ارتباط بین چندین کامپیوتر که فعال میشه خودش به نام راوتینگ یاد میکنیم، یعنی دیوایس که بینشان میمونی به نام راوتر یاد میکنه که راوتینگ میکنه. پس فعلا هیچ نوع راوتینگ فعال نیستن بین این دو نتورک. کانفیگر راوتینگ این ریموت اکسس. نکست. دینی بخش ما 5 آپشن داری برای راوتینگ. شما میتونی برای راوتینگ کنید در بین کامپیوترهای مختلف یا بین نتورک‌های مختلف. کدام سرویس شما فعال میکنید استفاده میکنید که 5 آپشن دارین شما. اما فعلا شما ارتباط یا راوتینگ که فعال میکنید بین کامپیوترها از VPN استفاده میکنید. پس آپشن اول بر دایل اپ و VPN هستن. درست شد؟ آپشن اول سلکت. دینی بخش با تو چک باکس هستن که شما کدام نوع سرویس فعال میکنید، VPN یا دایل اپ. VPN select. next. خب اینا رو بعد راوتینگ صورت بگیره بین اینی دو نتورک، یکش پابلیک است یکش پرایوت هستن. درست شد؟ پس اینترفیس یک شما دی بخش انتخاب میکنید، اینترفیس انتخاب میکنید که با پابلیک نتورک وصل هستن. چرا با پابلیک نتورک هست؟ ما این ایسی کارت پابلیک انتخاب. دینی بخش بعضی اگر شما خواسته باشین که کلاینت هایی که از طریق VPN با این نتورک وصل میشه، اگر هر کامپیوتر وقتی VPN فعال میکنه IP اتومات از VPN بگیرن، دو بخش ما میتونین که دینی بخش یک رنج IP آدرس ها رو برشان تعیین کنین که اگر کامپیوتر از طریق VPN با این نتورک وصل شه و کدام IP بگیره کدام IP استفاده کنه، میتونین که یک رنج IP دی بخش تعیین کنین. فرض ما تعیین میکنیم که IP 10.2 از 100 گرفته تا 10.2 تا 108 که میتونن نو کامپیوتر دیگه هم از این IP بگیرن از VPN کلاینت. رادیوس سرور یک سرور جدای دیگه هستن که میتونن استفاده کنه، فعال نمیکنه فعلا که استفاده شه، همون تا راوتینگ بعد فعال شه. next finish. اوکی عجله داری؟ انترفیس های اینال دی VPN فعال هستن تن که استفاده کنی. را انترفیس هایی که دی نتورک استفاده شدن یکی پابلیک است یکی هم پرایویت هستن که دویشان دیدیکیتد واسط هستن و کنکت هستن. پورت هایی که دی استفاده میشه تمام پورت های 1PTT هستن که دی شما استفاده میکنن. درست شد؟ اما دینی بخش پورت هایشان شما مشخص میکنین که در پورت پراپرتیز که بیاریم بعد پورت هستن که از این شما ضرورت نداری که استفاده کنید. فرض کنید شما ضرورت نداری که از دایل اپ استفاده کنید، پس اینی دایل اپ انچک. در پورت پایین که میای ضرورت و تنها این باوند و استفاده کنید، اوت باوند غیر فعال میکنی و ماکسیمم پورت ها را 128 هستن که دیفالت میمانه. در LQT که هستن در این بخش شما ضرورت نه به این باوند و نه به اوت باوند. اپلای. اوکی اوکی بله، یعنی تنها از طریق بیرون شما با داخل وصل میشه، از طریق کامپیوتری که در بیرون هست و از طریق VPN به وصل شود که این باوند بعد فعال شود. ایناله میتونین که از این استفاده کنی، اما کلاینت هایی که ایناله به VPN وصل میشه از VPN استفاده میکنن بنابر از طریق VPN سرور VPN کلاینت یا VPN کنکشن باید به این سرور VPN بعد وصل شود که استفاده کنه. حالی اینی XP که در نتورک جدا هستن این میخواهد که با از طریق VPN سرور با دومین کنترلر به نام کاردان در هستن بو باید وصل شد استفاده کنه. درست شد؟ معمولا شما که استفاده میکنین کامپیوترهایی که کنکت میشه از لوکال ایریا نتورک کنکشن استفاده میکنین، اما فعلا با لوکال ایریا نتورک کنکشن ضرورت نیستن شما استفاده کنید، بعد کنکشن نو خود شما کرییت کنید که از کدام کنکشن استفاده شد. next آپشن دو کنین. next
دینی بخش باز دو آپشن هست. از طریق dial-up یا virtual private networks یا VPN باید کانکت شد. VPN را سلکت کنید. یک نام بر نتورک تعیین میکنید که نام اختیاری هستن. هر نامی را که برشان تعیین میکنید میتونید که یک نام تعیین کنید. ما نام تعیین میکنیم که کاردان. نکست. اینال گیتوی میخواد که یک آی پی باید برشان تعیین کنید که از طریق کدام آی پی اینی کلاینت بر دومین کنترلر وصل میشه. پس از طریق گیتوی یا از طریق همین آی سی کارت پابلیک وی پی ان باید وصل شود. چون همی هستن که باید بیرون وصل هستن. آی پی و پورت بودن 192 168.1.1. next close. در پایین میبینیم به نام virtual private network یک کنکشن هست. اما هر وقتی که شما کنکت میکنی یک یوزرنیم و پسورد میخواد. از یک یوزرنیم پسورد باید استفاده شوید کار کنه. اگر ما یک یوزرنیم نوشته کنیم که وحید، اگر فعال باشه باید کنکت شد. وحید است. اگر ما نوشته کنیم که test verifying username and password. زبان اجمل وریفای میکنن که یک باری ریستارت شد. بار اول کنکت میکنن یک چند باری ترای میکنن که کنکت شد. باز کنکت شد هر بار بسیار ساله. اگر نمیشه باز یک بار سرور رو استارت میکنه که سرویس استارت شد باز میتونه که ساله استفاده کنه. ما یک بار ایره کنسل میکنه و ای هم کنسل دیسکنکت یک بار ایکس پی و خود سرور رو ریستارت میکنه. بعد از میبینیم یک باری ریستارت شد تا سرویس ریستارت شد. بستی که وی پی این واسه کنکشن حالا هر یوزری که بخواه از طریق وی پی این میتونه که به این کنکت شد از هر جایی که خواسته باشه. درست شد؟ بله از طریق چی؟ این کار میکنه. اینال ببینیم ما میتونیم که متوجه باشه. اینال اگر ما خواسته باشیم که شیر فولدرهای سرور اینی سروره که در نتورک ده هستن بخوایم که در کلاینت اوپن کنیم هیچ پرابلم نداره. در کلاینت شما میایید در آن نوشته که اگر آی پی کانفیگ برین آی پی از زیر چک کنین آی پی از دیگه کلاینت ببین آی پی از 192.168.2 هستن 1.2 هستن. اما شما میتونین که از شیر فولدرهای نتورکی که در اینی نتورک هسته یک هستن ایره اوپن کنین.
اینا یوزرنیم پسورد میخوای یوزرنیم پسورد ادمنستراتور سرور نوشته میکنه. ببینید تمام شد فولدرهای ازش شما میتونید که اینا رو هیچ چیز درک نمیکنید که ما کدام دو نتورک مختلف است میاد یک نتورک است. در هر نتورکی که باشه میتونید در هر کلاینت که در نتورک دیگه است میتونید که آی پی ادرس پیدا کنید و دیتا اکسس کنید. یعنی هیچ کسی درک نمیکنه که ما در نتورک مختلف است. تمام نتورکایی که در هر بخش باشه در هر جایی که هستن تمامشون کارشون مثل یک لوکال نتورک برای اینکه پابلیک نتورک کار میکنه. منتها کمی سلو می باشن چون کلاینت هایی که مستقیم با کیبل وصل هستن او کلاینت هایی که از طریق پابلیک نتورک مکس میکنه کمی سلو ریپلای میتن اما کارشون کلشون سیم هستن که میتونن تمامشون در بین کامپیوترها که هستن دیتا شیر کنن از استفاده کنن. یا ایده تصور که من ایده سیف کنم.